Generatori, generator. یا مولا یا سالت تمام برادرم بزرگان جوانان امشب شب شهادت امام حیوم علی بن موسی رضا دامن آهو قریب الغربا نیت کنی انشاءالله هر نیت که آرزویی داری بفرستی کن الهی که پول دوا دکتر ندید الهی که گرفتار بیمارستان ها نشید خدا به مریضی بد گرفتارت نکنه خدا انشاءالله به سیبولم گرفتارت نکنه نیت کنی انشاءالله هر نیت که آرزویی داری بفرستی یا مولا یا سالار زمان مطمئن باشه اگر دستی کسی رو بگیری خدا دست رو میگیره زن بچه کسی خوشحال بکنی خدا من خوشحالت بکنه پیش من گم میشه پیش خدا گم نمیشه نیت کنی با اون آقا سعید سلام.
مگه دم میخوای کنی؟ بیا
خوش بکنده لا بریم الان مریضم دیدم نوستم الان نکنم بیا حالا چرا سعداسی بازار طلای رنج Ulan